به نام خداوند بخشاینده و مهربان. خوش آمدید به چینل یوتیوب امازون با انجینر قیس. لطفاً ویدیو رو اسکیپ نکنیم. به خاطر اینکه موضوعی رو که من امروز براتون تدریس میکنم موضوعی است که کار 5 روزتان در 5 دقیقه به اتمام میرسانه. درست است؟ خب این موضوع چی هست؟ انشالله که تا پایان برنامه با ما باشیم. خب عزیزا، ما دو قسم ورک داریم. یکی از یک شخص از هارد ورک میکنه و یک کسی از سمارت ورک میکنه. هارد ورک چی میکنه؟ او 100 سپلایرز برای ما و شما در 5 روز میکشه. ولی ما یک کسی دیگه داریم که سمارت ورک میکنه. 100 سپلایرز برای ما در 5 دقیقه میکشه. خب کدام یکیش بهتر است؟ امور در کامنت بگذاریم. خب امروز کدام سمارت ورکی که ما انجام میدیم او چی هست عزیزا؟ سمارت ورکی که انجام میدیم یک اکستنشن است به نام Instant Data Scraper. Instant یعنی زود، به اصطلاح داری دیتا را میگه. اسکرپر یعنی استخراج، یعنی استخراج دیتا زود، یعنی زود دیتا را استخراج میکنه. خب این اکستنشن چطور ما میتونیم دانلود کنیم؟ شما میاد در قسمت گوگل نشته میکنید Instant Data Scraper. اولین چیزی که آمد روی شما چی میکنید عزیزا؟ کلیک میکنید. خب کلیک کردین Instant Data Scraper، اما لوگوش به این شکل است. درست است که کدام تای دیگر را دانلود نکنید. این قسمت اد می، چون ما آلردی اد کردیم دیگر نیاز نیست. خب این که اد شد در این قسمت برای شما چی میشه؟ رونما میشه. اگر رونما نشد در این قسمت آپشن می روی کلیک میکنید، مثلا گم میشه، پس می رونما میشه. خب یک از میتودایی که ما در دریافت سپلایر برای عزیزای خود در کلاس های پید خود گفته بودیم و ای بود که ما میتونیم سپلایر از با استفاده از گوگل مپ چی کنیم؟ دریافت کنیم. که این طریقه ای که من امروز براتون میگم حتی در کلاس های پید هم نگفتیم. درست است؟ این فی سبیل الله برای عزیزایی که میخواهند که به سطح ادوانس یاد بگیرن انشالله از این اکستنشن استفاده کنن. خب ما شما میتود است به نام USA گوگل مپ. وقتی که روی شما کلیک کردین گوگل مپ آمریکا چی میشه؟ برای شما رونما میشه. روی شما کلیک میکنین. درست است عزیزا؟ خب این چی میشه؟ این پیج برای شما یا این مپ برای شما رونما میشه. یکی از طریق کیوردزی که ما مثلا برای دریافت سپلایر است، مثلا میگم دایپرز، پامپر است. درست است؟ دایپرز دیستریبیوتر، درست است؟ دیستریبیوتر این آستن، شهر تگزاس آمریکا هست. درست است؟ خب در این قسمت چی میشه برای ما و شما؟ کدام تایش که دایپر میفروشه برای ما شما چی میشه؟ رونما میشه. من یک ذره زوم این براتون میکنم. درست است که دیگر هم معلوم شد. خب حالا چی میکنین عزیزایی که قبلا بودن و چی میکردن؟ فرضی مثال، من یک مثال براتون میدم. مثلا این یک دیستریبیوتر است. روی ما کلیک کردم. عزیزای قبلی ما شما چی میکردن؟ میتود کسایی که هارد ورک میکنن اینی رو میگیرم. فرضی مثال اینی شماره موبایلش هست، سیو میکنم. این رو میگیره در اکسل شیت، ایمیلش هم سیو میکنم، ریویو مسائل همه چیزه که این وقت گیر است. پس ما شما چی میکنیم؟ با استفاده از این اکستنشن روی چی میکنین عزیزا؟ کلیک میکنین. درست است؟ وقتی که روی کلیک کردین برای شما این پیج رونما میشه. اولین کاری که میکنین روی تیبل کلیک کنین تا تیبل برای شما نمایان شود تا که دو کل دیتا باشه. دیتای ضروری ما شما چی است؟ شماره موبایل است، وبسایت است، اینی چیز باید باشه. مثلا این شماره موبایل وبسایت هست، پس با می پیش میریم. این فاینل اسکرولینگ چی است؟ این چی میکنه؟ اسکرول میکنه. اگر روی زی آپشن کلیک کردین برای شما دیگه نیاز نیست که یک کلیک کنیم، یعنی خودش کار پیش میبره. این دیگه اینفینیت آل دیگه اینجا رو حساب کنین عزیزا. 9 تا شده، 16 تا دیگه، 22 تا دیگه، بس خلاص. این خلاص شد. باز چی میکنیم؟ میتونین اصطلاح کیورد رو چنج کنین. مثلا میگیم هولسیلر این آستن. ببینین حالا ریزلت چی میشه؟ هولسیلر ها رو براتون دریافت میکنه. ریزلت چنج میشه. ببین ریزلت چنج شد. باز چی میکنین؟ میایین در این قسمت باز روی زی کلیک میکنین، حساب کنین. درست است؟ این نو میشه چون با علاوه مو 22 تا براتون میخواد. یعنی 37 تا کلیک شده، بین 42 تا شد، 47 تا شد، 52 تا شد،
57 تا شد، 62 تا. به می قسم پیش میریم. بحث است دیگه. درست است؟ خب این قسمت استاپ میکنیم. بعد ما شما چی میکنیم؟ روی فایل اکسل کلیک میکنیم. درست است عزیزا؟ ایره ما شما چی میکنیم؟ به شکل اکسل ایره دانلود میکنیم. درست است؟ خب این فایل ما میایم روی ایره باز میکنم. درست است عزیزا؟ خب تا که باز میشه، خب آپشن یس هم میزنین. درست است؟ خب اینی برای شما رونما شد. خب این فایل اکسل که برای شما رونما شد، حالا میم کدام دیتا برای ما شما لازمی هست؟ مثلا نام سپلایر. بله این کار ما شما میایه. بعد از او اینی قسمت است، این دو آپشن است. مثلا اینی آپشن هم نیاز داریم که دیستریبیوتر از، هولسیلر از، استورا را چی میکنیم؟ ریموو میکنیم. درست است؟ خب اینی فایل ها را همه گی شما کالم ها را همیشه ریموو. شماره موبایل بله نیاز هست. وبسایت ها چرا نه؟ وبسایت خب حتمی و ضروری هست. این دیگه دیتای متباقی که هست، اگر عزیزایی که میخواستن ببینن که سپلایر اتنتیک هست یا نیست، از این میتونن دریافت کنن. درست است؟ خب ببینین عزیزا، اینی شد فایل. ما در چند ثانیه ببینین حساب کنین عزیزا. 73 تا را من در چند دقیقه پیدا کردم؟ دقیقه نیه، در ثانیه پیدا کردم. 30 ثانیه ما 73 تا سپلایر را پیدا کردم. یکی قدیزی من چه قسم کانتکت میگیرم، کانتکت نمیگیرم، چه قسم ایمیل است، وسایل و غیره و غیره، همه چیزای زیر ما و شما در اینجا چی میتونیم استفاده کنیم. امیدوار هستم از ویدیو امروزی چیز آموخته باشین. چیز سوال داشته باشین در کامنت میتونین پرسان کنین. اگر میخواستین که لایف بیایم میشه که انشالله در اونجا بنویسین. من انشالله در خدمت هستم. سشن های فری به منظور زی است که تا برای عزیزای افغان ما شما خدمت شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.